در سایه‌های ناشناخته جهانی که چشم انسان به آن نفوذ نمی‌کند، موجوداتی از جنس دیگر در خفا نفس می‌کشند. جن نامی که در گوشه و کنار تاریخ زمزمه‌هایی از وجودشان را به گوش می‌رساند. جهان جن‌ها، جایی که هر گوشه‌ای رازی نهفته و هر سایه‌ای می‌تواند داستانی ناگفته را در دل خود پنهان کرده باشد. سلام، با مهدی تیوی همراه باشید. جن مشهورترین موجود ناری هست. جن بیش از 50 نژاد دارد که دقیق تر آن 53 نژاد است و هر کدام به چندین قبیله تقسیم می شوند. شکل اصلی جن ها مختلف است. آنها از حشرات غول‌پیکر گرفته تا شبیه به جوندگان بزرگ و همچنان انسان و میمون و اشکال مختلف وجود دارند. جن ها به شدت اجتماعی هستند و به طایفه و خاندان خود وفادارند. لازم به ذکر است جن نسبت به سایر موجودات بیشترین ارتباط را با بنی آدم دارد و از جهت تعداد هم بسیار زیاد هستند و در مناطق خاصی بیشتر رفت آمد می کنند. اجنه به طور کلی محیط مرطوب و تاریک را بیشتر دوست دارند. به همین دلیل در کشورهای استوایی و اروپایی حضورشان بیشتر احساس می شود. دلیل کثرت آنها در شمال ایران نیز به همین دلیل است که هوای ابری و بارانی میزبان بهتری برای آنها در عالم ما است. و این نکته را هم توجه داشته باشید که اجنه اگر در عالم خودشان باشند ما آنها را نمی بینیم و آنها ما را می بینند. عالم جنها موازی با عالم ما و در بعد دیگر آن است. به دلایل مختلفی وارد عالم ما می شوند و این حضور از نیمه شب شرعی تا اذان صبح بیشتر شده و حدود ساعت 2 تا 4 به اوج خود می رسد. آنها در میان خود رسم و رسوم جالبی دارند. مثلا در ساعات مذکور اگر در منطقه‌ای باشند که درخت گردو و انجیر داشته باشد زیر آن جمع می‌شوند و اگر نبود زیر کهنسال‌ترین درخت تجمع کرده و با هم ملاقات می‌کنند. پیران قبیله و خاندان جن‌ها برایشان مورد احترامند تا حدی که به امر او هر کاری را انجام می‌دهند. اجنه در عالم خود زندگی شبیه به مردم باستان دارند. ماشینالات و شلوغی و هیاهو در عالم ما رو دوست ندارند و به صورت جمعی زندگی می کنند، اما آنها وسایل، بناها و کاخهای خاص خود را در عالمشان دارند. جغرافیای آنها به جغرافیای ما گره خورده. همچنین حضور آنها در عالم خودشان به مردم منطقه در عالم ما نیز تاثیر می‌گذارد. مثلا طوایف جنگاوران جن اگر در بعد دیگر در هر کجا که باشند، انسان‌های ساکن در عالم انسان را تحت تاثیر قرار می‌دهند و ما به وضوح می‌بینیم که مردم آن منطقه عصبی تر هستند و یا بیشترشان نظامی و یا حتی اهل دعوا و خشونت هستند. جن‌ها به خط و زبان انسان مسلط هستند، چرا که قادرند به سرعت ذهن خوانی کنند و آگاهی زیادی که دارند نیز باعث شده علوم تا علوم مختلفی بهره مند شوند، اما با این حال زبان و خطوط مخصوص خود را دارند و از لحاظ اعتقادی و مذهبی مختلفند. از صنعتگر و دانشمند تا جنگاور و سیاستمدار دارند. از نژادهای معروف آنها میتوان به عفریت، خزندگان، کله‌بزی‌ها، دوپایان، چهارپایان، پریجان‌ها، دیوها، هوایی‌ها، خاکی‌ها و غیره اشاره کرد. جنیان هوایی‌زار در ارتفاع چند متری از سطح زمین حرکت می کنند و معمولاً شبیه باد یا توده خاک نمایان می شوند. ساختمان‌های بلند به صورت موازی وارد حریم عالم آنها می شود. روایات دینی هم که از ساختن سقف بلند منع نمودند به همین جهت است. این دسته از جنها در عالم ما معمولاً وارد آپارتمان‌های انسان می شوند و بسیاری از این نژاد جنها برای انسان مضر هستند و باعث آزار بنی آدم می شوند. دسته‌ای از جنها در بعد دیگر زمین ماده ما سکونت دارند و یا در عالم ما در زیر زمین رفت آمد می نمایند که به خاکی ها مشهورند. جنیانی که اطراف دفاعن هستند و حفاران را اذیت می کنند معمولاً از این نژاد یا طایفه هستند. آنها در فرهنگ اروپا و فولکلور قرون وسطا همان گابلین ها می باشند. این دسته از اجنه بسیار کثیر هستند و جثه کوچک و قد کوتاهی دارند. جادوگران انگلیسی دست به تسخیر گسترده این موجودات زده‌اند. این مسئله با بازار سیاه عتیق در لندن رابطه دارد. عفریت‌ها نژاد قدرتمند جن هستند. یهودی و کافر دارند و از قدرت بالایی برخوردارند. طبق گفته بعضی بیشتر جن‌هایی که توسط یهود تسخیر می‌شوند از طایفه عفریت هستند و جالب که زبانشان عبری است و مکان زندگی اکثر آنها هم شمال اسرائیل گفته شده است.